پس چطوری به نفس مطمئنه برسیم؟ خداییش توی نماز تراویح با این تلاوت زیبا کلام رب العالمین الا بذکر الله تطمئن القلوب، تو این دعاها، این آمینها، این اذکار آرامش نیست؟ الا بذکر الله تطمئن القلوب. کتاب روانشناسی دردی رو دوا نمی‌کنه. قرآن کتاب جامعه شناسی است، کتاب روانشناسی است، کتاب اخلاقه، کتاب فلسفه است، کتاب طبیعت و زیست شناسی است. شاید نزدیک 33% قرآن درباره طبیعت و مخلوقات و طبیعت باشه. سوره مورچه، سوره زنبور، سوره فیل، سوره گاو، سوره فلان، سوره فلان، سوره عنکبوت. قرآن کتاب تاریخه، تاریخی که دروغ درش نیست. تاریخ بشر امروز باید غربار بکنن، ولی این سبحان الله تاریخ 3000 سال پیش، 100,000 سال پیش، الله اعلم. داستان آدم و حوا، داستان قابیل و هابیل، داستان حضرت نوح، کجا میتونستیم دسترسی پیدا بکنیم؟ با اون زیبایی، با اون ظرافت، با اون کمال. اما اگر کسی گفت قرآن کتاب فلسفه هست، کار درستی نکرده. مثل این میمونه که به محمد صلی الله علیه وسلم بگن محمد فیلسوفه، نابغه است، مصلح اجتماعی است، در صورتی که پیامبر نابغه بوده، فیلسوف بوده، مصلح اجتماعی بوده، مربی بوده، معلم بوده، مدیر بوده. ولی باید بگیم محمد صلی الله علیه وسلم نبی و رسول بوده. اونایی که میگن محمد نابغه بوده، مصلح اجتماعی بوده، میخوان لقب نبوت رو ازش بگیرن. قرآن کتاب هدایته. همه اون چیزهایی که گفتم درش هست، ولی نمیگیم کتاب فلان و فلان و روانشناسی. قرآن کتاب هدایته. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. بیاید با هم یک بار دیگه بر بگردیم، شروع بکنیم با هم. شیاطین از قرآن، ترویج قرآن، روحانی قرآن، تفسیر قرآن، تعلیم قرآن خودشون رو به زمین میزنن. اونایی که بعدشون میاد نمیگذارن که مردم قرآن خون بشن، قرآن فهم بشن، آرامش پیدا بکنن با قرآن، قرآن رو پیاده بکنن تو زندگیشون. زجرشون میده و خداوندم بهشون میگه قل موتو به غیظکم، بگو سکته بکنید، با غیظتون بمیرید.